سلام رفقا، به دستنیشنز آف پرشیا خوش اومدید. امروز به درخواست یکی از شما عزیزان به مرکز خرید گلسار اومدیم. مرکز خرید گلسار در شهر رشت و بولوار گلسار قرار داره و از جاهای نسبتاً پرطرفدار گلسار محسوب میشه. این مرکز خرید 6 طبقه داره که طبقه همکف و اول و دوم رو بوتیک‌ها و مغازه‌ها و کافی شاپ‌ها تشکیل میدن. طبقه‌های دیگه هم واحدهای اداری هستن. در این مرکز خرید بیشتر پوشاک و مواد غذایی به فروش میرسه که کیفیت نسبتاً خوبی دارن. متاسفانه فعلا مرکز خرید گلسار در حال تعمیرات و ایجاد تغییرات هستش و به جز طبقه همکف دسترسی به طبقه‌های دیگه امکان پذیر نیست. اما به خاطر درخواستی که ازم داشتید بازدید کوتاهی از این مرکز خرید زیبا داشتیم که پیشنهاد میکنم تا انتها همراه ما باشید تا بیشتر با حال و هواش آشنا بشید. ممنونم از همراهیتون. چه